سلام دوستان و همراهان عزیز، خوش اومدید به کانال خودتون ایران واکینگ شو. امروز به یکی از محله‌های جالب تهران اومدم، خیابون سپهسالار یا باغ سپهسالار. باغ سپهسالار در قلب تهران واقع شده، یعنی بافت تاریخی پایتخت. با من همراه باشید، خیابون زیبا رو بهتون نشون بدم و از این موزیک زیبا با هم شروع می‌کنیم. بیا بیا عزیز من، این دل من درد میکنه از چهره غمناک تو، گوشه دلم درد میکنه. بیا بیا عزیز من. باغ سپهسالار نام یکی از باغ‌های قدیمی تهران در دوران قاجار بوده که در محدوده و اطراف میدون بهارستان فعلی قرار داشته. در حال حاضر خیابون باغ سپهسالار یا خیابون صف که به اسم فعلیش خیابون صف است از اون باقی مونده. اینجا تا اونجا که چشم کار میکنه کیف و کفش میبینید، از محصولات چرمی بسیار گرون قیمت گرفته تا کفش‌های ارزون قیمت چینی و دستساز ایرانی رو میتونید در این بازار پیدا کنید. البته خب بستگی به جیب شما داره که در هر رنج قیمتی که مد نظر دارید میتونید خرید کنید. البته تو این خیابون دو سه تا پاساژ هم جدیداً تأسیس شده که اونا رو من به شما نشون میدم، میتونید از اونجا خرید بکنید. اینجا شما هر سلیقه‌ای که داشته باشید میتونید کفش مورد نظرتون رو پیدا کنید و قیمتاش هم نسبت به جاهای مغازه‌های دیگه تو خیابون اصلی واقعا مناسب هستش. این خیابون در سال 1384 سنگفرش شده و به مسیر عابر پیاده تبدیل شده، یعنی کوچه‌های اطراف رو بستن. برخی از این مغازه‌هایی که اینجا هستش خودشون تولید کننده هستن، به همین خاطر قیمت‌های مناسبی داره. شما اگه قصد رفتن به خیابون سپهسالار رو دارید، بهتون توصیه میکنم که از مترو استفاده کنید و در ایستگاه‌های میدون بهارستان یا سعدی پیاده بشید. با کمی پیاده روی به خیابون صف میرسید. اگر هم که میخواید از اتوبوس استفاده کنید، باید سوار اتوبوس‌هایی بشید که از میدون بهارستان به سمت جمهوری میرن. چون اینجا داخل طرح ترافیک هست، من خودروی شخصی رو برای شما توصیه نمی کنم. اینجا که با آجر قرمز رنگ مشاهده می‌کنید سردر یه چاپخونه بود، چاپخونه نگین، که الان ظاهرا فقط سردرش مرتب و نوسازی شده و داخلش مخروبه بیش نیستش. قبلا هولوش 80-90 سال پیش اینجا
مطبوعات و مجلات اینجا به چاپ میرسید و متاسفانه نگهداری نشده ازش. اینجا قیمت کفشاشون هم دادن 148 اینجا 148 تومن، 168,000 تومن. کیفاش قیمت خورده، قیمت مناسبی هست. کفشای چرمشون 480,000 تومن هستش که الان قیمت یک کفش یا کتونی خیلی ساده و معمولیه. ساعتی که الان من اینجا هستم هولوش ظهره، به خاطر همین اینجا یه مقدار خلوته. اگه شما غروب تشریف بیارید اینجا خیلی با ازدحام و شلوغی مواجه میشید. الان شهریور 1401 هستش و این فروشنده تخفیف‌های خوبی رو زدن برای اینکه برای بازگشایی مدارس بتونن مشتری زیادی جذب کنن. یه چیز جالبی که اینجا مواجه شدم این ساختمون قدیمی هستش. این ساختمون مخروبه ساختمون مجله توفیقه. مجله توفیق یکی از مطبوعات در زمینه طنز بوده که هولوش 80-90 سال پیش منتشر می شده، ولی متاسفانه مثل سایر اماکن تاریخی ما این مکان هم به زودی تخریب می شد، تبدیل به مغازه و پاساژ میشه. از اینکه منو دنبال میکنید، کانال منو دنبال میکنید، از شما تشکر میکنم. سابسکرایب و لایک فراموش نشه. امیدوارم از این سفر مجازی لذت ببرید.